کجا بودی شهرزاد؟ از دیروز مثل دیوونه ها دارم دنبالت میگردم. زنگ میزنم، پیام میدم. به دلم افتاده مشکلی پیش اومده. چی شده؟ همش فکر میکنم که تو رو از دست دادم. از دست دادن انقدرم راحت نیست. مثل به دست آوردن سخته. راستی همه چی خوبه؟ قرار بود خواهرت بیاد، بالاخره اومد؟ آره، اومد. در مورد من بهش گفتی؟ آره، همه چی رو گفتم. خب چی گفتن؟ نه، چیزی نگفت. حتما یه چیزی گفته نه؟ گفتم که هیچی نگفت. پس الان چی؟ منظورم اینه که میان خونمون دیگه. ببینیم چی میشه. لطفاً یه چیزی بخورین، دهنتون رو شیرین کنین. نه خیلی متشکرم، کافی. پسرم شما بفرمایین، برات بذارم؟ نه خاله، خودم برمیدارم. برادر من دختر شما رو پسندیده. اون تنها برادر منه. به خاطر اینکه از تنهایی در بیاد و خوشحال بشه مجبورم به انتخابش احترام بذارم. حالا که از دخترتون خوشش اومده کاری از دست من بر نمیاد. منم مجبورم. درسته، خوشحالی بچه هامون خوشحالی ما هم هست. شما که باید خیلی خوشحال باشید. آخه چرا نباشید؟ آبجی، لطفاً. به هر حال من تصمیم گرفتم عروسی مجللی نگیریم. همه یه رسم و رسومات ساده برگزار میشه، چون که فعلا نه وقتش هست نه شرایطش. همه چی ساده باشه خیلی بهتره. این گردنبند فامیلی مونه که طبق رسوم به عروس خانواده‌مون میرسه. حالا بماند که از هر جور خانواده‌ای باشه، اصل و نسبش هر چی که باشه، بالاخره باید رسم خانواده رو به جا بیاریم دیگه. و این نشون دهنده یه خانواده خوبه که به رسومشون پایبند باشه. بفرمایید. بفرمایید. तेरी नैनों की आदत बुरी, चाहे दीद तेरी नैनों की आदत बुरी। तुम थे वो अजनबी, थे सामने लापता, जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा।
पी